سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه و هیچ گونه مشکلی داخل همه شو بهتون نشون میده. 111 پله رو تشکیل میده. مجسمه ای هستش. در واقع دوستان کتیبه‌های دوره اخوان مقدس بوده، نماد زندگی بوده. حالا بعضی از همکاران من به این درخت کاج این با شیر تزیین شده و میبینی جای مستطیلش بالای زوزنقه شکلا هدایاکن، کمان، خنجر، یک شیر مادر با دو تا توله شیر رو داره. میگیم از نقش وزرس‌های که بودی کاخ ملکه وجود داره. مثلا پاش کاخ اختصاصی خشایار آرشا 36 تا ستون داشته. بالای ستون اگه نگاه کنید اون قسمت مرکزی میاد کتیبه می‌نویسه ناصرالدین شاهی به این کتیبه اضافه میکنه پلکان جای سوزن انداختن اینجا پیدا میشه. قسمت بالا دو تا کالسکه داریم. کالسکه که با شیر تزیین شده کالسکه پادشاه، اینی که با گل‌های 12 پر تزیین شده کالسکه ولیعهد. خب بزرگانی این با شیر تزیین شده و میبینی جای مستطیلش بالای زوزنقه شکلا نقش بردستی شیر رو میبینی؟ نه. قسمت بالای که حالت مستطیل شکل هستش. آره دیده شو. خب بله. خب دوستان این قسمت بزرگان ایران شهر رو داریم. چرا به گروه بزرگان میگیم؟ چون ریش بلند و مجعد، گوشواره، گردنبند و دستبند دارن. نماد سمت و بزرگی. یکی در میان پارس ما، یکی لباس های یک تیکه شیاردار، کلاه سوانه شکل، کفش سه‌بندیه مثل آدیداس امروزی. اینا پارسی هن. یکی شلوار چسبون نیمتنه مادی کمردار، کلاه گرد نمد شکل قوم مادن. هنوز میلات بختیاری از این کلاه استفاده میکنن. دقت کن اینی که با لباس پارسی دست تو دست فرد جلویی که با لباس مادی. نماد خوشوبش، اتحاد و صمیمیت زمان هخامنشیان رو به ما نشون میده. مثلا قسمت بالا گروهی داریم که تربیت اسبای شاهی و بر عهده داشتن. دست راست شلاق یا تازیانه، دست چپ زیر بغل دارن قالیچه هم میکنن. فرد پشت سری چهارپایه به دست، چهارپایه پایات طلایی بوده، اینو میذاشتن رو زمین، بعد روی این قالیچه پهن میکنن تا پادشاه سوار بر اسب بشه. اما اولین گروه این قسمت سربازان گارد جاویدان. چرا به گروه جاویدان میگیم؟ به خاطر اینکه اون زمان تعدادشون 10,000 نفر بوده. هیچ زمانی از 10,000 نفر نه کمتر میشدن نه بیشتر میشدن. هر زمان یه دونشون زخمی یا کشته میشده یکی جاشون رو پر میکرده. جایگزین داشتن. از سنهای کودکی دورهای نظامی میدیدن، سن 20 سالگی وارد ارتش میشدن. پایه‌گذار گارد جاویدان داریوش اول بوده، چون خودش زمان نیزه‌دار کموجه در مصر باستان بود. مثلا این قسمت مرمت شده، تابستون مرمت شد. این قسمت زمان هخامنشیان مرمت شده. وسط دوتا گلاب باز نمونه امضا گروه سنگ‌تراشو داریم، حالت برگ درخت. اینو امضای کدوم کشوره الان؟ نه، ایالات پارس. اینا جزء استانای کشور پارس. مثلا باز نمونه امضا گروه سنگ‌تراشو داریم. ناگفته نمونه سنگ‌تراش زمان هخامنشیان از مصر و یونان هم بودن، چون مصر و یونان هم ایالاتی از پارس بود. جنس ببخشید منظورتون اینه؟ بله. جنس اصلی سنگ مرمر سیاه. مردم عادی اومدن دست کشیدن به این شکل شده. دست نباید بکشن چون دست چربی داره، باعث تخریب سنگ میشه. تکرار امضا هم با اینجا داریم به این شکل. بله. امضا گروه سنگ تراش. باز نمونه امضا گروه سنگ تراش روبرو صورت اون سرباز پارسی داره.
بکنید. رشته‌تون چی بوده؟ من؟ بله. معلم. مثلا زمان هخامنشیان ملل تابع هر ساله میمدن هدایا میادن. ما این قسمت 23 تا گروه هدیه‌آور داریم. هر گروه رو با درخت سرو از هم جدا کردن. هر گروه یک راهنما با لباس پارسی یا مادی داره گروه ها رو هدایت میکنن. اولین قوم ماد، کرمانشاه، همدان، آذربایجان. هدایا قوم ظروف دامگشاد، خنجر، دستبند، بازوبند و لباس سوارکاری دارن هدیه میارن. قوم بعدی ارخوزیان، استان خوزستان، شهر شوش. هدایا قوم کمان، خنجر، یک شیر مادر با 2 تا توله شیر رو دارن هدیه میارن. بچه های شیر. حس مادرانه رو اینجا میتونید ببینید. قوم بعدی قوم اورارتوها، قوم ارمنی از کشور ارمنستان اومدن. هدایای قوم اسب تزیین شده و یک جام دارن هدیه میارن. هرودوت میگه این قوم سالیانه 20,000 تا کره اسب هم هدیه میارن. لیدی غرب ترکیه، آناتولیا و کلیکیه. هدایای قوم ظروف دانگشاد، دستبند، اسب عربی دارن هدیه میارن. قوم بعدی بابلیان، پایتخت پاییزه هخامنشیان بوده. هدایای قوم کاسه، قالیچه، گاومیش. زمان هخامنشیان شهر بسیار غنی بوده. این قوم سالیانه 26 تا نقره هدیه میاردن. و اما هراتیان کشور افغانستان هدایا کاسه، شتر، دکوها. مثلا قوم بعدی قوم کاپادوکیان از شهر کاپادوکیه امروزی از ترکیه اومدن. هدایای قوم اسب تزیین شده، جامعه سوارکاری. این قسمت جزئیات رو میتونید ببینید. قسمت لباسا با سوزن قلفی بسته شده. آشوریان کشور سوریه، در واقع از شمال سوریه، مناطق پرنشین. هدایا کاسه، پوست حیوان، جامه، 2 تا قوش دارن هدیه میارن. رخجیان کشور افغانستان هدایا کاسه، شتر، دکوان. مثلا قوم بعدی ایونی ها، جزیره قبرس، مناطق یونان نشین. هدایا قوم ظروف دامگشاد، تاق پارچه ابریشمی و کلافه نخی دارن هدیه میارن. سکایان تیزخود، قزاقستان و ازبکستان میشه. از چشماشون مشخص چشم بادومی هست. هدایا قوم اسب تزیین شده، دستبند، جامعه سوارکاری. قوم بعدی مصر باستان هدایا پارچه تا شده و گاو دارن هدیه میارن. قوم پارت اقوامی هستند که بعدها میان سلسله اشکانیان رو تشکیل میدن. هدایا قوم کاسه، شتر، دکوانه. در واقع بهترین سن شتر هدیه بردن. شتری که هدیه بردن 7 سالشه، هر یه دونه دندون معادل 1 سال. گنداریان قندهار کشور افغانستان هدایا گاومیش، نیزه، سپر گلشک. بلخ شمال افغانستان هدایا کاسه، شتر، دکوانه. این قوم بعدی قوم هندوها از کشور هند اومدن. یعنی از کشور هند هم میمونن؟ بله، جز امپراتوری پارس بود. طبق کتیبه داریوشه. هدایای قوم خاک طلا، خاطر 2 تا تبرزین جنگی. بعضی ها بین میگن خر پرسیزایی میگن ادویه هستش دوستان. ادویه نیستش، دستای چوب خم شده پایین داره، میگن بسیار سنگین. سکایان هونو شمال شرق دریای کاسپیان کشور ترکمنستان هدایا خنجر، دستبند، تبرزین جنگی و اسب کاسپیان. سکارتایان یزد، اصفهان، کرمان هدایا بافتنی، اسب تزیین شده. مثل قسمت کتیبه داریم از خشایارشا به خط پارسی باستان. خط پارسی باستان اولین بار زمان داریوش اول اختراع میشه. تا زمان اردشیر سوم از خط پارسی باستان استفاده شده. از چپ به راست گفتیم کتیبه 22 کرمانشاه با این خط اولین بار نوشته میشه. این نگاه کنید، میخای کج واژه‌های جدا کننده متن قسمت خوندیم. بگه وزرک مزدا، بگه آفریننده، وزرک بزرگ یا هورال مزدا. این کتیبه های دوره هخامنشیان با یک ستایش شروع میشه، با یک ستایش به اتمام میرسه. متن قسمت خوند. قوم بعدی قوم تراکیه کشور بلغارستان، گرجستان، رومانی هدایا نیزه، سپر گلشک و اسب دارن هدیه میارن. اینا تازیان ناحیه اردن و فلسطین هدایا جامه، شتر، یکوانه. زرنگیان، سجستیان مردمان 3 تا کوهستان میشه. استان سیستان بلوچستان ایران، سیستان بلوچستان پاکستان و افغانستان. هدایا نیزه،
سپری گرچک و گاو سیستانی دارن هدیه میارن. قوم بعدی همشهری‌های سرنگ قذافی از کشور لیبی. نگاه موهاشون حالت خشنه، تیفوسی. بله. ادای قوم غزال آفریقایی اسب و عرابه. آخرین گروه سلام. آخرین گروه مردمانی کوتاه قامت، موهای مجعد پرخورده، بینی‌های پهن از افریقا، کشور اتیوپی. هدایا کاسه، آج فیل و اوکاپی دارن هدیه میارن. اینا از آفریقا اومدن. بله. درسته؟ واقعا آدم احساس خیلی کارهای خوب هم انجام میدادن. بی‌نظیر بوده در تاریخ تنها کشور تاریخ کهن خیلی خوبی داره. قابل ستایش ایرانه. پارس بوده دوستان. اندازه تو خیلی از کشورها نظام بردهداری هنوز داری. متاسفم. این وای انگلیسی نمونه امضا گروه سنگ تراش. باز اینجا هم داریم نگاه کن. اینا نمونه امضا گروه سنگ تراش. شرکت ها دیگه امروزه یک مهر دارن این باشه. قسمت اینه ما سرباز پارس افسر و ماده داریم. گفتیم پایتخت تشریفاتی بوده ولی خب اینجا ما میگیم پایتخت تشریفاتی ولی اینا چرا نیزه به دستن؟ نیزه به دستن نیزگان هم دارم نگاه کن این تیره کمون یه دونه شو تزیینی آویزون میکردن ولی خالی بوده. برای چی؟ چون محل تشریفات بوده. اینا تشریفاتیه فقط نیزه به دستن نیزه طلاکوب بوده. اینو میذاشتن رو پاشون تا آسیب نبینه حتی رو زمین اینو نمیذاشتن. خب سرباز افسر رنگ قرمز رو یکم میتونید تو گوشه چشم این سرباز ببینید. اینی که ریش مجعد ریش بلندتره افسر مادیه. اینی که ریش مجعد کوتاه سرباز پارسی. یکم تشریف یادتون خب مثلا قسمت روبرو کاخی رو داریم. اسم این کاخ سدری یا کاخ شورا. تصمیمات کشوری رو داخل کاخ شورا میگرفتن. کاخ شورا 8 تا سرستون داشته. سرستون رو ببینید سرستون سر حیوانات استفاده نشده. سرستون سر انسان که نماد عقل و خرد و تفکره. مجموعه پارسه 12 تا سرستون استفاده شده. 4 تا قسمت شمالی کاخ 100 ستون و 8 تا هم کاخ سدری. و اما این قسمت روبرو کاخ 100 ستون. افسران آیرته وارد کاخ 100 ستون می شدن. تصمیمات لشکری اینجا گرفته می شد. کاخ 100 ستون 4600 متر وسعت داره. 68 متر و 50 سانتی متر. طول کاخ اعظم 68 متر و 50 سانتی متر. ستون ها ردیف های 10 تایی در 10 تایی. ارتفاع هر یه دونه ستون این قسمت 14 متر بوده. هر یه دونه ستون سمبل 100 تا افسر گارد جاویدان بوده. کاخ خشایارشا شروع میکنه. پسرش اردشیر اول کاخ به اتمام میرسونه. 8 تا درگاه. این درگاه اصلی درگاه رو به سمت کوهنه فرعی بوده. از اون درگاه استفاده نمیشه چون کاربرد کاخ نظامی بوده. دریچه ها بسته این قسمت. 4 تا دریچه باز رو به سمت شمال کاخ وجود داشته. برای نورگیری از اینا استفاده میشه. مثل این قسمت روبرو یک کاخی رو داریم. کاخ بازسازی شده. اسم این کاخ ملکه. کاخ ملکه کاخ خصوصی بوده. اگر کسی میخواسته وارد کاخ ملکه بشه باید اجازه ورود میگرفت. یعنی در واقع میگه اگر پادشاه کشوری منم ملکه 28 تا میدارم اجازه ورود میگیر بعد وارد کاخ ملکه شد. از کجا میگیم از نقش و از اثرهایی که وجودی کاخ ملکه وجود داره. مثلا پایه های ستون شالی ستون اورجینال. ستون سر ستون سخت اورجینال نیست. دیوارا خشتی بوده از بین رفته. درگاه دریچه ها اصلیه دوستان. در حال حاضر ما موزه مجموع اینجا داریم. آثار تاریخی که تو معبد اطراف پیدا شده اینجا نگهداری میشه. قسمت سمت چپ ما بیس ستون داریم. پایه های ستون داریم. دقت کنیم قسمت خزانه مجموعه بوده. خزانه مجموعه قسمت مرکزی زمان داریوش اول ساخته میشه. 99 تا ستون داشته. ستون‌ها چوبی بوده. بر اثر آتش سوزی از بین رفته. بعدها خشایارشا میاد اینو گسترش میده بزرگتر میکنه چون خزانه گنجینه بیشتر شده بوده. سال 330 قبل از میلاد زمانی که اسکندر میاد به اینجا حمله میکنه 2 ماه مجموعه پارسه ماندگار میشه. زمان ماندگاری دستور میده از بابل و شوش 3000 تا شتر رو به این قسمت انتقال میدن. به گفته مورخان یونانی 120,000 تالان نقره از اینجا میبره یعنی 4400 تن ولی 2 برابر اینو از شهر شوش میبره.
قسمت روبرو درخت یه چاه سنگی رو داریم. چاه سنگی 26 متر عمق داره، حوزه 4 متر و 70 سانتی متر. جلو آبراهای کوه مهر رو میگرفت تا آب مصرفی مجموعه هم تامین میکرده. آب به وسیله کانال وارد کاخ آپادانا میشده، بعد از سمت چپ کاخ ملکه وارد برزن جنوبی میشده. ولی تمام فصل سال از این استفاده نمیشده، چون اون زمان این قسمت چشمه قنات هم بوده. دوستان قسمت بالا ما دو تا آرامگاه داریم. آرامگاه پادشاهان اواخر دوره هخامنشیان، آرامگاه کوروش بزرگ پاسارگاد، آرامگاه داریوش اول خشایارشا، اردشیر اول، داریوش دوم نقشه رستم. این آرامگاه اردشیر سوم 2 نفر داخلش دفن، اردشیر سوم ملکه، اردشیر دوم ملکه 4 تا از فرزنداش. کل آرامگاه خالیه دوستان. زمان حمله اسکندر به تاراج رفته. تنها آرامگاهی که تونستن پودر و استخوان پیدا کنه آرامگاه داریوش اول نقشه رستم. سال 1310 این ساختمون میسازن به یک دو کاوشگر، این که نمیشه به اینا به یک چادر مستقر کنه. خب دلتون بودیم ولی وارد شدیم. این بهتر که وارد شدیم زمان خشایارشا ساخته شده، زمان داریوش اول به سرسنگان از قسمت جنوبی مجموعه وارد میکنه. داریوش اول درست؟ بله. این قسمت محل استراحت 28 تا میرد. کدوم؟ قسمت پایین مجموعه یکی درختاریه. این فقط محل تشریفات. دوستان قسمت سمت چپ کاخی رو داریم. اسم این کاخ حدیشه. حدیش به معنی نشیمنگاه. کاخ حدیش کاخ اختصاصی خشایارشا 36 تا ستون داشته. بالای ستون اگه نگاه کنید زیر سایه بود کتیبه 3 زبان ایرانی، پارسی، باستان، بابلی. متنش با این کتیبه یکیه. خشایارشا میگه این کاخ به دست پدرم شروع شد، من خشایارشا کاخو به اتمام رسوندم. و اما کاخ حدیث سنگاش از این کوه مهر آوردن، بعد به وسیله فرش‌های داریوشی که زمان هخامنشیان قرمز رنگ بوده اینو مفروش میکردن. نمونه قالیچه جنوب روسیه پیدا میشه به نام قالیچه پازریک، معروفه. در حال حاضر تو موزه هرمیتاژ سنت پترزبورگ روسیه نگهداری میشه. اولین کاخ حدیث رو آتش میکشه. چون تاریخ ایران باستان کردن ملکه طائس میاد یک شعله رو پرت میکنه، افراد تقریب میکنه، آتش سوزی شروع میشه. اینم موثق نیست. زمانی که اسکندر به اینجا رسید دید مجموعه کاخهای با عظمت با شکوه از سلسله هخامنشیان وجود داره. اینو از روح سعادت فرهنگی با آتیش کشید تا آثاری از زمان هخامنشیان باقی نماند. در سال اثر ما باید داشته اینا اگر اینطوری بیان مرمت کنن حتی نزدیک اینجا ساخت سازشه از زیر نظر یونسکو میره بیرون. کاخ دوزی بدیم گفتیم پیدا شده از این قسمت داخل کانال. کدوم کانال ها؟ بکنید دریچه کانال داریم از این قسمت وارد کنیم. اون دریچه کانال دریچه کانال حدودا این اسکلت این قسمت ها بوده داخل کانال. گفتیم متعلق بوده به قوم آشوریا. تشریف بیارید. اینا درسته؟ جالبه کاخ آپادانا داخل اومدن کانال و داخل دیوارها تعبیه کردن. آب جریان پیدا میکرده، بعد دریچه داشته باعث میشه تا کاخ کنن. این قسمت روبرو کاخی داریم. اسم این کاخ تچر. تچر به معنی کاخ تچر کاخ اختصاصی داریوش بزرگ 2 متر 20 سانتی متر تا 3 متر از کاخ آپادانا ارتفاع بیشتره. 40 متر طول، از 30 متر بالای ستون اگه نگاه کنید
کتیبه‌های سه زبان ایرانی، فارسی باستان بابل. کتیبه 10 بار تکرار شده. خشایارشا میگه این کاخ به دست پدرم ساخته شده. ما به کاخ تچر موزه تغییر تحولات خط میگیم چون بعد از هخامنشیان شاپور سکانشاه اون قسمت مرکزی میاد کتیبه می‌نویسه. ناصرالدین شاهی به یک کتیبه اضافه میکنه. پلکان غربی کاخ زمان اردشیر سوم اضافه میشه. با سلسله تیموریان این درگاه قسمت بالا این چادره نگاه کنید. تو کتیبه پایین یکم سفید میزد این ستونه یا پایین. این کتیبه سلسله تیموریانه. به خاطر همین اسم کاخ رو گذاشته بودن موزه تغییر تحولات خط. 200 سال پیش مردم محلی میمدن از این کاخ بازدید میکنن. بس سنگا صیقلی بوده، سیاه رنگ بوده. اسم کاخ رو گذاشته بودن تالار آینه. و اما کتیبه‌های قسمت پایین شجره‌نامه پادشاهان دوره هخامنشیان. متن وسط کتیبه وسط پارسی باستانه. 2 تا گروه سربازای پارسی ایستادن دارن به کتیبه احترام میذارن. صورت اینا تخریب شده چون اینا طلا کوب بود. خشایارشا میاد ستایش میکنه اورامزدا. بعد میگه من خشایارشا پسر داریوش نه آریارنه پسر چیشپیش پسر هخامنش. میگه من خشایارشا از سلسله هخامنشیان. اون قسمت رو ببینید گروهی داریم گروه خدمتکار. تشریف بیارید. گروه خدمتکار با لباس پارس و مادن ولی پارسا کلاه استوانه شکلشون ندارن. مادها هم کلاه گرد نمدی شکل. اینو میمدن سر و ریش و کامل تراش میدن تا از لحاظ بهداشتی مشکلی نداشته باشه که دارن ظروف آشپزخانه با حیوانات حمل کنن. این قسمتایی که هاشور خورده اینا مرمت شده است. خب تشریف بیارید انسان. برای تشریفات گفتیم 28 تا ملل رو هدایت میکردم برزن جنوبی. اون قسمت استراحت میکردم. خب جدیدن کاوشایی که دوستان انجام دادن این قسمت 6 کیلومتری اینجا تپه آجری یا تلاجری هم کاوش شده. یک آثاری پیدا شده که مشخص شده که دانش بزرگ اون قسمت هم زندگی میکرده. یعنی در دروازه هم پیدا شده به نام دروازه ایشتان یا هم دروازه بابل. این قسمت پایین هم دوستان قبلا گفتین شهر پارسی وجود داشته. درخت‌ها زمان جشن 2500 ساله پایین برگزار میشه. این قسمت رژه میرفتن جای چادرها هنوز مشخص. خب دوستان خسته نباشید. انشالله سفر خیلی خوبی داشته باشید. عمر خیام میگه آخر عاقبت جهان هستی نیستیست چون آخر عاقبت جهان هستی نیستیست چو هستی خوش باش شاد باش. انشالله سفر خیلی خوبی داشته باشید. خواهش میکنم. برای یه سوالی داشتیم تو این 2 دقیقه هم میتونید بپرسید. مثلا اون دیوارها حفاظتی بوده. نگاه کنید دیوارهای خشتی بوده. دیوارهای حفاظتی حالا که مرور از بین رفته بود. عکس قدیمیش هم داخل کتاب فروشی دارم. میتونید بهشون بگید بعد نگاه کنید. اونا هم جالبه. خیلی از جاها زیر خاک بوده. مثلا اون کاخ دروازه اطرافش یه حالت بیابون. خیلی ممنونم. اگه شماره کارتون لطف کنید بهم قابل دار نیست. خیلی ممنونم. 60 62 74 62 74 12 دو 9 خب 14 90 چقدر بزنم واسه تو؟ قابل نداره 400 کمتر. اینا دیگه با دفتر مختوبه. ما نه بالاتر میگیم نه پایین‌تر. البته قابل دارم نیست. ولی اطلاعاتی که کسب میکنه اطلاعات خیلی مفید و خیلی خوب. حالا چون معلم هم هستید خیلی کمک میکنه. خیلی ممنونم. زدم واسهتون. ان شاءالله موفق باشید. پیام میاد واسهتون. آره نیست قابل دار نیست. خیلی هم مهم نیستش. نه نه زدم واسهتون. نه دستی هم باید برید. چیو؟ یه دستی بیا خدافظی. باش. انشالله موفق باشید. خیلی ممنونم. سفر خیلی خوبی داشته باشید. خدا نگهدار. به عنوان ایرانی واقعا احساس غرور میکنم و از یه طرفم خیلی ناراحتم که
مکان به این شکلی، به این عظمتی فقط به خاطر حسادت خراب شده و با آتش کشیده شد. موقع فصل بهار جای سوزن انداختن اینجا پیدا نمیشه.